بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم یک بسیار مطلب بسیار امید کننده در خدمت شما بگم. اونهایی که ولایت علی علیه السلام را قبول داره و محب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام است، وقتی یک گناهکار را در محشر حاضر مونه و گناهش قدر کوها و خدا میگه دیگه حساب تو تمام، یعنی کار تو تمام است، تو جهنمی هستی. ای پریشان میگه خدای چیکار کنم؟ خدا میگه برو دمنی محشر دمنی مردم ها بگشتو که شاید یگو کس تو را بشناسه و شفاعت تو کسته کنه. ای مایا میگه که مثلا مثال که پر من نام از خود میگم مالی حق هستم، ای مردم مر میشناسین یا نمیشناسین؟ هیچ کس کسته جوابش نمیده. یک هستی جوابش میده، میگه ما تو رو میشناسم و او امیر المؤمنین علی علیه السلام است. میگه ما خدایا ما ایره میشناسم، ما میخوایم شفاعت ازیره کنیم. تا ایره میگه دیگه افرادهای عالم محشر نه که انسانهای خوب است، اونها ما یک کم نماز خو میده، کم روزه خو میده، کم حج خو میده، کم زیارت های خو ثوابش میده، حساب ازی کس کم زره خوب مشه از لحاظ عبادات. لیکن خدا میگه که ای علی، ای ما از حق گذشتم، لیکن این قدر که است حق مردم را خورده و این قدر سنگین است حق مردم بریزی که اونجا دیگه ای باید بور از فرد از اونا باید معافی بخواه. در محشرم معافی خواستو که است بسیار که است عزیزانی من سخت است. علی علیه السلام من محشر صدا میزنه آیا کسی هست و او کسانی که ای برای گردن چی حق اونا برای گردن ازی حق داره ای را که است از خاطر از ما ببخشه. افرادها جمع میشه، امو انسان ها که ای اونا را غیبت کرده، تهمت زده یا حقش خورده گونم نه، اونا میگه ای علی، ای امام، در لیلة المبیت که توی خاو کدی ذره از نفس که اونجا کشیدی دمنی ازو ثوابی که در جای رسول خدا تو خاو کدی مورمو ذره ازو که استدام ثوابش مور بدی. خداوند متعال ثواب یک ذره نفسی علی علیه السلام را میده که در ازو شب امام علی خوابیده بود. میگن که بهشت است بسیار خوبصورت و بسیار جاهای بی‌نظیر. مولا میگه خدایا این قص، میگه خدا میگه یک ذره از او ثواب علی علیه السلام که در شب در لیلة المبیت که است انجام داد علی علیه السلام، لذا اونها که است ایره مبخشه و اونها هم در مقصد خو میرسه. نکته ای که میخوایم بگم چرا مو کاری کنی که علی علیه السلام آبروی خو گیری انسان های دیگه بیندازه، آبروی خو گیری انسان های دیگه بیندازه. آیا خوش دارین که حضرت زهرا آبروی خو برای دیگه انسان ها کست بیندازه؟ آیا واقعا خوش هستین؟ چرا مو حق مردم رو بخوریم؟ برای 2 روز دنیا چرا مو حق مردم رو بخوری؟ مثلا یک رکشا والا اگر 1.5 روپیه یا 100 روپیه کست حقش میشه او با 120 روپیه بگه، از صبح تا شب میتر 20 روپیه نفره را بازی بیده، ممکنه 200-300 روپیه شونه. برای 300 روپیه که است خود خوره در عالم محشر که واقعا خطرناک است، اونجی تو درمانده شونی و بس باید علی که است آبروی خوب بیندازه. تو خوشی که علی ولی انسان، علی ولی هستی آبروی خوب بیندازه از خاطری است تو. خب دمزی دنیا انسان که است گناه نکنه، دمزی انسان حق مردم رو نخره. زبان را باید حفظ کنیم از زنی من، زبان را که دی زبان مو نفراره که است همو آبروی شر که است برده. یا علی، مو محبان تو هستی، اگر گناه منی از جهالت گناه منی و اگر انسان ها را مو توهین کدیم، شیطان که است مور بازی داده و مو نمیخواستی. عالیم از زنی من وقت است تا زنده هستین، افرادهایی را که غیبت کدین، تهمت زدین و از اونا برین معافی بخواهین. وقتا فوقتا من سوشل میدیا بیدین که او برادران، او خواهران، او رشته دارها، او دوستا مرکز معاف کنین از طریق واتساپ از اونا معافی بخواهین که دنیا حساب کتاب حقوق مردم بسیار سخت است. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.